میخائیل سرگویچ-گورباچوف میخائیل سرگویچ-گورباچوف در 2 مارس سال 1931 به دنیا آمده است. وی از سال 1985 تا سال 1991 آخرین رهبر اتحاد جماهیر شوروی بود. تلاش‌ها و اصلاحات او باعث پایان جنگ سرد شد، اما همزمان یگانگی سیاسی حزب کمونیست اتحاد شوروی را نیز پایان داد و نهایت باعث فروپاشی شوروی شد. گورباچوف در سال 1990 جایزه صلح نوبل را دریافت کرده است. گورباچوف امید داشت که برنامه‌های اصلاحات اقتصادی او در داخل باعث افزایش سطح زندگی شهروندان شود، اما بسیاری از اصلاحات او بسیار تندرو شمرده می‌شدند و با مخالفت‌ها از درون حکومت شوروی مواجه شدند. در سال 1985 گورباچوف اعلان کرد که اقتصاد شوروی باید مجدداً از نو ساخته شود. در آن دوران معمولاً بیشتر از اصطلاحات اسکورین برای اشاره به این نوساخته‌ها استفاده می‌شد، اما بعدها اصطلاح پروستریکا رایج‌تر گشت. اولین اصطلاحات معروف در سال 1985 به نام اصلاحات الکلی صورت گرفت. این اصلاحات در جهت مبارزه با رواج گسترده الکلی‌ها در اتحاد جماهیر شوروی انجام شدند. قیمت ودکا، شراب و آبجو افزایش یافت و فروششان محدود به شرایط خاص شد. اگر کسی هنگام کار یا در اماکن عمومی مست بود، دستگیر می‌شد. قانون تعاونی‌ها یا کوپراتیوها در ماه می 1988 اعلان شد. شاید ریشه‌ترین اصلاحات اقتصادی اوایل دوران گورباچوف بود. از زمان نفت در دوره لنین این اولین بار بود که بر طبق این قانون جدید مالکیت خصوصی بر بعضی کسب و کارها مجاز شد. قانون ابتدا مالیات‌های بسیار زیاد و محدودیت‌هایی را در استخدام اعمال می‌کرد، اما سپس برای باز کردن جای بیشتری برای فعالیت بخش خصوصی اینها نیز برداشته شد. این دوران و بعد رستوران‌ها، مغازه‌ها و شرکت‌های تولیدی تعاونی بخش از صحنه اقتصاد شوروی برگشتند.